به گزارش سازمان عفو بین الملل، طالبان خشونت بی حدی را بر مردم افغانستان تحمیل کردند. این گزارش که در سالگرد بازگشت طالبان منتشر شده، به موارد نقض شدید حقوق بشر مانند شکنجه، قتل، انتقامگیری و کوچ دادن اجباری اقلیت‌ها اشاره دارد. گزارش عفو بین الملل توضیح داده که چطور طالبان افغان‌های غیر پشتون را از خانه و مزارعشان اخراج کرده و در این میان شمار زیادی از اقوام هزاره، ترکمن و ازبک در سراسر افغانستان به طور ویژه در استان‌های بلخ، هلمند و قندهار و سایر مناطق به طور غیرقانونی کوچانده شدند. ولی هدف طالبان از این کوچ دادن اجباری مردم و تغییر آرایش جغرافیایی چیست؟ از سوی دیگر طالبان با به حاشیه بردن زبان فارسی و ممنوعیت جشن نوروز و حذف نمادهای مذهبی شیعه از تقویم رسمی خود چه هدفی دارد؟ در یک سالگی تسلط مجدد طالبان بر افغانستان گفتگو می‌کنیم با چند فعال مدنی زن افغان. صحرا کریمی، فیلمساز سرشناسی که یک سال پیش در چنین روزی لحظه ورود طالبان به کابل را با نفس‌های بریده از دریچه دوربین موبایل به جهانیان نشان داد. طالبان وارد شهر شدن و ما داریم فرار می‌کنیم. همچنین در این برنامه گفتگو می‌کنیم با زهرا نبی، خبرنگار و فعال مدنی ساکن کابل که با ما از شرایط زندگی در کشور بی دولت و بی قانون خواهد گفت، و حمیرا قادری، فعال حقوق زنان و داستان نویس سرشناس و خالق کتاب تحسین شده رقص در مسجد، کتابی که در آمریکا منتشر شده، هم در برنامه امروز ما را همراهی می‌کنند. خانم قادری در مطلبی یک سالگی بازگشت طالبان را بخشی از تاریخ نامرادی مردم افغانستان دانسته و از خود پرسیده: خودم را چطور ببخشم وقتی اجازه دادم اهدافی مقدس مانند آموزش برابر برای همه فراتر از جنسیت شکست بخورند؟ خانم‌ها کریمی، قادری و نبی، خوش آمدید به این برنامه. خانم نبی، بازگشت مجدد طالبان رو در یک سال گذشته تا الان چطور خلاصه میکنید؟ شما که در کابل هستید، از حال مردم و شرایط زندگی در افغانستان زیر تسلط طالبان بر ما بگید. سلام، وقتتان بخیر. تشکر از شما و سلام به بیننده های شما و به مهمانان برنامه. یک سال از به قدرت رسیدن مجدد طالبان در افغانستان میگذره و من شخصا که خودم در افغانستان هستم و خودم به عنوان خبرنگار هستم، به بیشتر ساعاتی که در گزارشتان شما ذکر کردید، مخصوصا در گزارش عفو بین الملل آمده، واقعا شرایط زندگی در زیر سلطه و پرچم طالبان بسیار ناگوار و وحشتناک است. این در حال هست که بزرگترین بخش، مهمترین بخش که اقتصاد افغانستان میبینه، ضربه مهلکی دیدن. 90% دارایی های افغانستان در خارج افغانستان، مثلا ایالات متحده، بلوکه شده و قطع گریده. میلیون ها افغان پول نقد ندارند که مواد اولیه زندگیشان را تهیه کنند، در حالی که خرید این مواد اولیه روز به روز قیمت ها رو به افزایش میره و سرسام آور هست. خود دولت هم قادر به پرداخت 80% برقی که از کشورهای همسایه به افغانستان وارد میشه، قادر به پرداخت پول برق خود نیست. این از نظر اقتصادی. از نظر اجتماعی واقعا زندگی که در زیر پرچم طالبان مثل این میمانه که شما در یک رابطه خشونت آمیز قرار دارین. طالبان اصلا به مردم به عنوان یک شهروند نمیبینن، اونا به عنوان یک رعیت میبینن که باید کاملا تسلیم به فرمانشان باشن. و در این در حال هست که اگر بگوییم از نظر امنیتی اوضاع افغانستان بهتر است، کاملا وحشتناک است. وقتی که کاملا یک روب وحشت بسیار وحشتناک بالای مردم حاکم باشه و مردم هر دقیقه بیشتر کسا بابت تجربه های خود که شریک کردن، حتی خود من شخصا وقتی که در جاده ها و در بیرون اماکن عمومی چند طالب مسلح را مردم مواجه میشن، مخصوصا گروه استخبارات
کاملا مردم یعنی وحشت میکنن، فکر میکنن بر دستگیری اونها آمدن، کاملا سربنیست میکنن و اینا. این خلاصه از یه اسم میفهم، وقت برنامه تان بسیار کم است، خلاصه از وضعیت هست که مردم زیر پرچم طالبان زندگی میکنن و واقعا همونطور که شما گفتین در یک کشوری که اصلا حکومت وجود نداره، دولت وجود نداره، قانون وجود نداره، اما حاکمیت زور، اما زور حاکم است. بله خانم قادری، چرا شما در پیوند با بازگشت مجدد طالبان در صفحه فیسبوک خودتون نوشتید که من سرباز سرسپرده آگاهی نبودم؟ از این آگاهی برای ما بیشتر بگید. سلام و حرمت خدمت دوستان شنونده های امامان خان، بس اینجاست که از نظر من بالاترین سطح آگاهی در یک مملکت رسیدن به شعور فرهنگی و یا تکامل است. و این تکامل فرهنگی متضمن همدیگر پذیری است. آنچه که افغانستان 40 سال از حداقل ازش بی‌نصیب شده و ما محروم هستیم، در همدیگر پذیری صلح است. و این بستر شعور فرهنگی که با خودش در نهایت صلح میاره، نیاز به آموزش داره. و آموزش چنین بستری از نظر من نیاز به آموزگارانی داره که خودشان تک تکشان منزه باشن از بحث‌های جنسیتی، فراجنسیتی فکر کنن، از بحث‌های قوم و قبیله‌ای، فراتر از تاجیک و پشتون و ازبک و هزاره باشن، انسان باشن، و همچنین بحث‌های فراتر از بحث‌های مذهبی. چنین آموزگارانی در بستر 40 ساله جنگ افغانستان تربیت نشدن و اگر داشتیم مجبور به هجرت شدن و یا اینکه زیر آوار هجرت، زیر آوار جنگ از دست رفتن. ما افغانستان در مسیر فرهنگ، شعور فرهنگی جریان کندش دارم تماشا. کریمی، در صحبت ها به هر حال میشه نتیجه گرفت که دستاوردهای زنان افغان با ظهور مجدد طالبان چه بسا پامال شده. به نظر شما چه عواملی باعث شد که مردم افغانستان نتونن از داشته هاشون دفاع کنن؟ بله خانم کریمی، با شما. بله بله، من متشکرم سوال کنو پیشنگم اگر لطف کنید که تکرار کنید. به هر حال مردم نتونستن از داشته هاشون دفاع بکنند و چه عواملی باعث شد که این وضعیت شکل بگیره و اساساً دستاوردهای زنان در طول سالهای گذشته چه بسا پامال بشه؟ ببینید، مسئله این که اگر بگیم که مردم و ملت نتونستن، تا حدود یک قضاوت بی‌رحمانه است، یک قضاوت نادرست است، به خاطر این که مردم و ملت افغانستان زیر یک چتری به نام افغانستان زندگی میکردن که حکومتی داشت، نظامی داشت و چهارچوبی داشت که به هر حال قوانینی در آن تعریف شد و مردم این حکومت رو به نمایندگی از خودشون میدونستن و همچنین مجلسی داشت و نمایندگان مجلس رو به نمایندگی از خودشون انتخاب کرده بودن که از حق و حقوق اونها دفاع بکنه. اگر مردم هر کدومشون میخواستن که به تنهایی از حق خودشون دفاع بکنن، خب به هر حال هرج و مرج به وجود میاد. بنابراین آن چارچوب حکومت بود. متاسفانه حکومت ما حکومت قوی نبوده. متاسفانه کسانی که ما به نمایندگی از خودمون انتخاب کردیم، به پای صندوق های رای رفتیم در طی 20 سال گذشته و تمثیل دموکراسی و همچنین یک جامعه آزاد را کردیم، متاسفانه اونها به اون درجه میشه گفت که توانمند نبودن که از ملت افغانستان نمایندگی کنند در روزهای سخت، در روزهای بحرانی از ملت افغانستان بتونن دفاع بکنن. اما اگر در کلیتش، اگر حکومت رو و تمام فساد و زهری که حکومت داره رو شما کنار بگذاریم و به ملت به طور جمع نگاه بکنیم، اکثریت جامعه افغانستان جامعه سنتی هست، جامعه هست که به طور شدید زیر باورهای سنتی، باورهای دینی متاسفانه خیلی اشتباه تفسیر شده و همچنین باورهای
یک جامعه بسته قرار دارن. و من خیلی رک براتون میگم که جامعه افغانستان فدای حتی جامعه شهری و حتی جامعه تحصیل کرده افغانستان و حتی جامعه روشنفکر افغانستان فدای قوت عجیب نگاه سنتی که حاکم و در لایه لایه جامعه قرار داشت شدن. بنابراین وقتی که حکومت توانایی نداره از شما دفاع کنه، نمایندگانی که شما در عرصه های سیاسی انتخاب کردین توانایی ندارن و شما رو در میدان تنها میگذارن، جامعه جهانی که وعده های داده بود تا شما رو در مسیر دموکراسی و در مسیر نهادینه کردن ارزش های دموکراسی همراه کنه در میانه راه تنها میگذاره، شما چه توقعی دارین که یک مردم اون جامعه بتونن از خودشون دفاع کنن؟ مردم افغانستان حالا اگر بخوایم به طور کل بخوایم به این نگاه بکنیم، مردم تنهایی هستن و به طور خاص زنان افغانستان زنان تنهایی هستن، چون پشتشون خالی شده، چون هیچ کسی نیست که بتونه از اونها پشتوانی کنه. و وقتی شما پشتتون خالی میشه، وقتی شما میدونین که وقتی به عقب بر بگردین یک خالیگاه عجیبی وجود داره، پس بنابراین حاضر هستین خودتون رو به دهان اون دیو و ددی که در مقابل رویتون هست، که امروز ما طالبان رو میتونیم مثال بدیم، به اون دهان اون دیو و دد خودتون میاندازین و حاضر میشین که فدا بشین. خانم قادری، به جامعه سنتی و تنهایی زنان اشاره کردن خانم کریمی، آیا میشه به طالبان را از واقعیت فرهنگی و اجتماعی امروز افغانستان جدا کرد و یا جدا دونست؟ به نظر شما طالبان در چه بستری تونسته حیات خودش رو احیا کنه؟ اینه که فکر کنم طالبان متعلق به افغانستان نیستن، یک سفنگاری کاملا سیاسی است و بنابراین داریم خودمان از اون برنامه های وحشتناک طالبان یا فرهنگ وحشتناک طالبانی میخواییم دور کنیم. در این که طالبان بنابراین مردم افغانستان اصلا در این شکی نیست و متاسفانه ما جوانان طالب میبینیم که از بسترهای آموزشی بسیار دور روستایی بنابراین یک تمدن خواب افتاده روستاهای خودشان سر بلند کردن، قیام کردن، حالا که انگیزه سیاسی است، مذهبی است، اینا بحث‌های جدایی است، اما به هیچ عنوان نمیشه طالب، نگاه طالب، هویت طالب از افغانستان جدا دانست. طالب فرزند افغانستانه، ما بخوایم یا نه، همونطور که میبینید وقتی که اینا رو به عنوان اسیر میگیرن، خود که معرفی میکنه از بادغیس است، از هلمند است، از خست است، از پکتیا است و اینا در جغرافیای افغانستان تعریف داره. مشکل متاسفانه اینجاست که این فرزندان خست و هلمند در تغییر تمدن شهری و روستایی نتوانستن اون فاصله را حفظ کنن، و یا اینکه حکومت وقت در 20 سال گذشته جمهوریت، شاید به صورت طبیعی در کشورهای دیگر هم همچنین باشه، اما برخلاف ریشه های فرهنگی و اجتماعی در کشورهای دیگر به نوعی به صورت فراگیر و گسترده هست و آموزش در به همه جاهای و همه نقاط یک کشور میرسه. در افغانستان به دلایل خاص خودش، گاهی وقتا بحث امنیت، گاهی وقتا بحث مالی و گاهی وقتا هم بحث های قدرت هست که بعضی از مناطق افغانستان یا به اجبار و تحمیل از آموزش محروم شدن یا به نیرنگ و حیله و یا اینکه خب بحث آموزش در اونجا چندان خریدار نداشته. از چنین جغرافیای فرزندانی بلند شدن مثل طالب و اینا، چون با انگیزه جنگیدن، با انگیزه اشغال کشور و آزادی کشور، پیروز هم در نهایت شدن. اما فرهنگی را که طالب بر افغانستان تعمیل کرده، فرهنگ افغانستانی هست، اما فرهنگ تمام افغانستان نیست. فرهنگ روستاهای افغانستان است که متاسفانه در جریان آموزش فراگیر قرار نگرفته و نتوانسته. شما به چهره‌ای که همین الان تصاویر شما نشان میده نگاه کنید، اکثریت این چهره‌ها جوان هستن، یعنی اکثریت اینا پرونده دوره جمهوریت هستن، اما متاسفانه محروم از آگاهی‌هایی که در دوره جمهوریت، کم یا زیادش کار ندارم، اما به هر حال بسترهای آموزش در دوره جمهوریت اتفاق افتاده و چون مدیریت نبوده، این آموزش نتونسته خودش رو در این شهرها، در این روستاها گسترده کنه. در حال حاضر کوتاه دیگه هست خانم قادری، که به هر حال در صحبت‌های خانم کریمی هم مشخص بود و اون تنهایی زنان افغانستان هست. اون چیزی که ما در تظاهرات و اعتراض‌های زنان می‌بینیم برای برخورداری از حق کار، نان و تحصیل، و چرا اونها تنها هستن و مردی رو نمی‌بینیم در حمایت اونها؟
بس همین است. من اگر اجازه بدید بگم که به هر حال در نهایت طالب فرزند افغانستانه، ما بخوایم یا نه، این کار بکنیم یا نکنیم، به هر دلیلی. وقتی که افغانستان چنین فرزندانی داره که در رأس حکومت قرار گرفتن، خب با اینها با خودشان فرهنگ روستایی خودشان میارن و همون نگاهی را که از دین برای اونها خوانده شده و اینا پذیرفتن. و حالا این گروه حاکم، گروه روستایی با فرهنگ روستایی حاکم، دیدگاه خودش داره. همچنان که جمهوریت دیدگاه خودش داد و دیدگاه خودش بر شهر و روستا به نوعی غالب کرده. خب اینا آمدن و دیدگاه خود حالا در شهر و روستا غالب میکنن. و متاسفانه چون نگاه بین المللی با یک جمله‌ای که از پاکستان صادر شد که این فرهنگ افغانستانی است، پس فزن فرهنگ افغانستانی است، نگاه بین المللی به ما چنین شده که این فرهنگتان است و با فرهنگ خودتان کنار بیایید، اما به نوعی غافل از این که این فرهنگ بخشی از افغانستانه و اون هم روستاهای افغانستان که فعلا فرزندانش حاکم شدن. زنان افغانستان به نوعی با فرهنگ طالبانی آشنا هستند، از خانه تا کوچه و از کوچه تا دانشگاه. زنان افغانستان با فرهنگ هست، حالا نه به صورت سیستماتیک، آشنا هستن. افغانستان کشوری هست برای بستر طالبان خیز. ما سال هاست که سرباز مسیر برابری هستیم، اما اینه که تنها ماندیم. ما قربانی سیاست های جامعه جهانی هستیم، جامعه جهانی که اول دوست آمد و در نهایت دشمن زنان افغانستان بیرون رفت. ما قبل از اینکه توسط سیاستمداران خودمان فروخته شیم، توسط کسی که به نوعی شعار فمینیستی میداد، کشوری مثل آمریکا، کشوری که خودش حامی حقوق بشر میدانست، در دوحه فروخته شدیم. و عملا هم چند ساله از وقتی که ما را آمریکا اجازه نداد که با طالبان صحبت کنیم و ما را نپذیرفت در گروه مذاکره، ما تنها ماندیم. به موضوع تمدن شهری و روسا اشاره شد. خانم نبی، همیشه این بحث مطرح بوده که قومیت در افغانستان از مذهب چه بسا پررنگتر بوده، ولی الان شاهدیم که طالبان در حال کوچ دادن اجباری اقوام مختلف افغان از خانه ها و مزارعشون هست. اون چیزی که در گزارش سازمان عفو بین الملل هم گفته شد. به نظر شما طالبان با این تغییر آرایش جغرافیایی چه هدفی داره؟ تشکر. ما قبل از اینکه به سوالتان جوابتون میخوایم کوتاه نظر خود در مورد سوال قبلیتان که از خانم قادری و خانم کریمی پرسیدین بگویم که ما تا حدود با گفته های خانم قادری و خانم کریمی موافق نیستم، با عنوان یک شهروندی که در افغانستان هستم و با عنوان یک خبرنگاری که بعد از اینکه افغانستان به دست طالبان سقوط کرد، ما به اکثر ولایت ها سفر کردیم، با اکثر ولایت ها حتی زیر برقه چادری داشتم سفر کردیم و تقریبا میتونم بگویم بیشتر از 20 ولایت و بیشتر از قریه و قصبات و جاهایی رفتیم که واقعا دوردست بودن. طالبان افغان نیستن، از افغانستان نیستن. ما طالبان را که با چشم دیدیم، با طالبانی که روزانه درگیر هستم، با طالبانی که در بیرون میبینم، اینا شهروند افغانستان نیستن. تعداد کمی را که شما میگین با عنوان سربازایشان، بله از هلمند آمدن، چون مردم وضعیت اقتصادی خراب شده، در مقابل یک پول بسیار کمی که حدود 120 دلار میشه، اینا میاین و سرباز میشن و اتفاقا همون طالبا برخورد خوب و نیک بهتر با مردم دارن. اما شما اکثریت جنگجوی کشورهای خارجی هستن، بیشتر طالبانی که هستن از کسانی هستن که از کشورهای مرز هم مرز ما میاین و بیشتر از اینا طالب پاکستان هستن. ما چچنی اینجا داریم، عرب هست. ما اصلا با این گپ موافق نیستم. بیشتر مردم مخصوصا روستانشینان ما تفکر طالبانیزم ندارن و اکثریت اتفاقا قوم خود پشتون، همین کسانی که حتی در شهر نه، در قریه‌جات زندگی میکنن، در جای دوردست زندگی میکنن، اینا کاملا مخالف طالبان هستن، کاملا مخالف قومیت پرستی و وضعیت هستن. چرا؟ چون طالبان افغان نیستن. طالبان بیشتر جنگجویان خارجی اینجا آمدن. و در مورد بحث کوچهای اجباری بگویم، بله کوچهای اجباری متاسفانه
البته از سده 19 هم در افغانستان شروع شده بود، اما حال بسیار پررنگ شده، مخصوصا طالبان که حال بدون طی مراحل قانونی و بدون محاکم ثلاثه اینا فورا میرن اقدام میکنن. و بیشتر جاهایی که من مراجعه کردم، مردم که خودشان گفتن اعتراض داشتن که طالبان دفعتن به اونا مراجعه میکنن و میگن که یا منازلتان، خانه هایتان، زمین هایتان همی حال رها میکنین به زور، یا ما میجنگیم و منفجر میکنیم. بیشتر مردم، یک تعدادی که با من صحبت کردن، حتی گفتن شام به ما مراجعه کرد، ما اطفال خرد داشتیم با خود، ما به ما اجازه تا ندادن که وسایل شخصی خود بگیره و ما مجبور شدیم که تمام شب در بیرون رو برای مثلا منزل خود یا در زمینای خود سپری کنیم. و بعضی جایی را که منازل میگیرن یا زمینایشان میگیرن، بعد طالبان فکر میکنن یا میترسن، یا مو صاحبای جدید که میگیرن میترسن که شاید بعدن این مردم بیاین و تعدادشان زیاد از ما بگیرن، بعد با مردم پیشنهاد میدن که شما باید خانهایتان دوباره به دو برابر قیمت از ما بخرین. متاسفانه این وضعیت وجود داره. اگر شما به تاریخ قندهار ببینین، بله، حال ما وقتی که ما به قندهار سفر کردم، در اونجا بیشتر مردمی که فارسی زبان بودن، اونا میگفتن حتی ما پشتو بلد هستیم، وقتی ما اینجا پشتو صحبت میکنیم، از نوع لهجه ما که پدرها و اجداد ما قبلا فارسی زبان بودن، میفهمن که ما فارسی زبان هستیم و ما پشتو نیستیم. و ما با بسیار مشکلات و با بسیار وضعیت بحرانی دچار میشیم. در هلمند، در قندهار، در بلخ، ولی ما اخیرا در بلخ سفر داشتیم، همین گونه است. به موضوع به زبان فارسی اشاره شد. خانم کریمی، شما در ایران به دنیا اومدید، تا 17 سالگی هم اونجا بودید. میخوام بپرسم که این ممنوعیت برگزاری نوروز و حاشیه بردن زبان فارسی و همینطور حذف نمادهای مذهبی شیعه از تقویم رسمی طالبان، آیا میتونه اتفاقی باشه؟ چون همونطور که شما هم در توییترتون واکنش نشون دادید، برخی از مقام‌های جمهوری اسلامی از طالبان حمایت کردند و عده‌ای هم در حال تطهیر پیشینه طالبان هستند و یا بودند. ببینید، جنبش طالبان و همچنین رژیم طالبان اگر در دوره اول یک اتفاق شوم بود، در این دوره تبدیل به یک برنامه و یک اجندای بسیار شومتری شده. بنابراین هر تصمیمی که گرفته میشه، رژیم تقوتبی و تقومی و تقزبانی طالبان هر تصمیمی رو که در عرصه زبان فارسی، در عرصه دیگر قومیت ها، در عرصه محدودیت کردن اهل تشیع و یا دیگر مذاهب دیگه افغانستان انجام میدن، همه طبق برنامه و اجندای فارسی انجام میشه. پس بنابراین برای من فقط جای تعجب هست این که جمهوری اسلامی ایران با تمام پافشاری که به مذهب شیعه و همچنین به یک نوع جهانی کردن مذهب شیعه داره، و همچنین نوروز نه تنها نماد فرهنگ فارسی، بلکه همچنین میشه گفت که آبرو و اصالت و همچنین ناموس فرهنگ فارسی هست، رو تجلیل میکنه با شکوه و حتی برای ثبت اون در تاریخ یونسکو میجنگه. اما در افغانستان، در جایی که طالبان نوروز رو ممنوع میکنه، زبان فارسی رو محدود میکنه، هر نوع چاپ و نشر اثر ادبی یا هر اثر دیگه به زبان فارسی رو ممنوع میکنه، اهل تشیع رو نمیگذاره که مراسم های مذهبی خودشون رو تجلیل یا همچنین برگزار بکنن، جمهوری اسلامی ایران سکوت میکنه. پس وقتی که جمهوری اسلامی ایران حتی در برابر این ارزش‌های فرهنگی خودش سکوت میکنه، ببینیم چقدر بازی شومه، چقدر سیاست میتونه در عین حال کثیف و فجیح باشه. اجازه بدید پرسش رو از خانم قادری هم بپرسم، که ایشون هم در ایران به دنیا اومدن، اونجا دانشگاه رفتن و تجربه مهاجرت داشتن. خانم قادری، چرا طالبان روی اشتراکات تاریخی و فرهنگی مردم ایران و افغانستان حساس هست و احتمالاً چه عواملی به طالبان کمک میکنه این سیاست رو اجرایی کنه؟ میخوام نیم نگاهی داشته باشید به اون، اینکه چرا ایران از ظرفیت میزبانی و مهاجرپذیری خودش از میان افغانستانی ها برای شناخت این اشتراکات چه بسا استفاده نکرده. خیلی کوتاه لطفا. اول اینکه من متولد کابل، شفاخانه ملاله جیزنتون هستم، در ایران به دنیا نیامدم. من عذرخواهی میکنم اگر راجع به این، اما چون من دیدم که شما اونجا تحصیل کردید و دانشگاه رفتید. بله، در ایران از
فرصت‌های آموزشی با فراز و نشیب‌های متفاوت استفاده کردم، درس خواندم، این درست است، در دانشگاه خود خوبش وارد شدم. اما از نظر طالبان اگه بخوایم نگاه کنیم، طالبان اشغالگران به دو گروه می‌بینن. گروه نظامی که با سر پوتین آمریکایی وارد شدن به افغانستان و 20 سال قریه و دهشان بمباران کردن و تل و خشکشان با هم سوختاندن، و گروه اشغالگر دیگر ایران است، چون که ایران قراره اگر که آمریکا نظامی اشغال کرده، از نظر طالبان ایران قرار است که فرهنگی اشغال کنه و نه اینکه اشتراکات خودشه، بلکه آن چیزی رو که خودش صاحب آن میدانه در افغانستان جاری کنه. بنابراین وقتی که طالب خودش ایران اشغالگر فرهنگی میبینه، بسیار باید در اخلاق سیاسی رو نگاه کنه. بسیار عادی است، قابل توجیه که بخواید نوروز را از تاریخ ما حذف کنه، اجازه شب یلدا رو به صورت عمومی نده. حالا اگه ما در خانه‌های خودمان شب یلدا میگذاریم و به فیسبوک میذاریم و جنگ رسانه‌ای میتونه باشه، اما از تاریخ مردم ما که به صورت علنی در کابل، در هرات و دیگر شهرهای افغانستان داشتن از یلدا به نوعی در یلدا جشن میگرفتن، نوروز جشن میگرفتن، اگر اینا را حذف کنه بسیار طبیعی است، چون ایران از یک نگار اشغالگر فرهنگی میدانه. پس کار طالب توجیه پذیر است در قانون طالبانی. این یک بحث است. خیلی کوتاه لطفا، خیلی کوتاه، چون ما 4 دقیقه به پایان برنامه داریم. بحث دیگر این که من نمیفهم منظورتان این که چطور باید، منظورتان این است که چطور ایران باید از تحصیل کرده های خودش استفاده میکرد؟ آیا ایران ما رو باید به عنوان سرباز فرهنگی خودش انتخاب میکرد؟ برای من این مسئله خیر است، به خاطر این که من در زبان فارسی خودم صاحب زبان فارسی میدانم، بنابراین زبان فارسی، اشتراکاتی که در زبان فارسی است، قصه و شعری که در زبان فارسی است، مال ایران نیست و مال من هست. پس بنابراین این ما با شعور خودم پاسبانی میکنم، نه به عنوان یک سربازی که سرباز افغانی که در ایران تحصیل کرده و قراره که به نوعی پاسبان و پاسدار اشتراکات ایران در افغانستان. ممنونم خانم نبی. خیلی کوتاه، آیا به نظر شما طالبان سیاستهاش رو از خانه نشین کردن زنان گرفته تا کوش دادنهای اجباری اقلیت‌ها بر اساس ملاحظات و نگرانی‌های امنیتی تنظیم می‌کنه یا فرامین اسلامی؟ چون به هر حال طالبان وعده داده بود در کنفرانس مطبوعاتی خودش، اولین کنفرانس که از سیاست‌های افراطی فاصله بگیره. خیلی کوتاه لطفاً. من فکر میکنم که تمام سیاست های، یعنی فرامینشان بر اساس سیاست هایشان هست، نه بر اساس اسلام، نه بر اساس مسائل قومی در افغانستان. من به شما بازم تاکید میکنم، طالبان در افغانستان، طالبان از افغانستان نیستن، اینا گروه های خارجی هستن، تروریست های بیرونی هستن و اینها تحت دستور و چیز آمدن داخل افغانستان شدن و در بین مردم افغانستان حتی 1% هم مشروعیت و مقبولیت ندارن. در این صورت و کوتاه در مورد زبان فارسی میگم که خوشبختانه در افغانستان زبان فارسی یک زبان فراقومی هست. درست است که طالبان میخواین در تنش عزیزن، در پی ازی هستن که باید بحران ایجاد کنن و زبان فارسی رو به آشیا برارن، اما نمیتونن چون زبان پشتو قابلیت های زبان فارسی رو نداره و مردم واقعا در این مقاومت میکنن. خانم کریمی، خیلی کوتاه، کمتر از 1 دقیقه، امید به آینده روشن رو کجا باید جستجو کرد؟ روز نو رو، آیا این دوران میتونه دوام بیاره یا نه؟ امید افغانستان به مبارزاتش هست، به مبارزات زنان افغانستان هست، چه در داخل افغانستان و چه در بیرون از افغانستان. امید افغانستان به زنده نگه داشتن روایت واقعی افغانستان هست. درست است که میگوین که طالبان واقعیت افغانستان هست، اما حقیقت افغانستان نیست. حقیقت افغانستان نسل جدید افغانستان هست، نسلی هست که در 20 سال گذشته رشد کردن و نسلی هست که با مفکوره طالبانی مخالف هست و این دوره سیاه رو هم ما به حساب این میگذاریم، به حساب تاریخ پرفراز و نشیب افغانستان میگذاریم و تاریخ ثابت کرده که هیچ دوره سیاهی در افغانستان ماندگار نیست. ممنونم. به پایان این ویژه برنامه تحلیلی صدای آمریکا رسیدیم. متشکرم از خانم‌ها قادری، کریمی و نبی برای قبول دعوت و شرکت در این برنامه و ممنون از شما بینندگان محترمی که همراه ما بودید. شب روزتان خوش.